کار ما که بود داشت خشت بود. ما اونمون زمان فهمیدید تنخواه ما بود دمای 25,000 که این حال فهمیدی که ما 1-2 هزار کارگر نیستم به این شرایط. یعنی من فهمیدی همین 4 تا اولادم کلا مریض است در خانه که یعنی ما پیسه دوایش نداشتیم که ما ببریم دمار پیش دکتر. همین وقتی که طالبان آمدن؟ نه پیش از آمده طالبان. پیش آمده طالبان طالبان که آمد خب بیخی وضع خراب شد. The international community has hand in that because they have imposed sanctions and other steps which has led to humanitarian crisis in Afghanistan. I think the international community and other countries who are speaking about human rights and advocating of human rights, they have such claims, they should reconsider, not take steps which lead to humanitarian crisis in Afghanistan. دو مکان میگه 2 سال است. 2 سال است. بازی ما میبینیم کالش میکشه و رقد وزن میکنه نمی از خاطر کالش است. مشکلات تغذی وقتم بوده مگر در این موسم فرق میکرد تغذی. در تابستان زیاد میشد در این موسم که خزانی است مریضای ما کم میشد. 6 مریض 7 مریض تا میداشتیم ولی فعلا در این موسم مریضای ما زیاد است. زیادتر شده میشه کم نمیشه.